کت خدا، بیا یک دست بازی کنیم سر موقوفات فینیتو. خفه، اونو قبلا دادم به پدرزنت. یه دست بازی میکنیم سر دریاچه شمالی. کت خدا، بیا یک دست سر گوش بازی بزنیم. هر کس برد گوش بقیه را بجود. کت خدا چه نشسته ای که لوله های آب فینیتو را دزدیدن؟ کدام حرام لقمه ای لوله های آب ما را دزدیده است؟ سریع دستگیرش همی کنید. کت خدا تحقیق نمیخواهد که کار ریس است. خودم دیدم که به اسم افتتاح کانال آب جدید فینیتو لوله های آب را روز روشن جلوی اهالی دزدید. مرد که دکل دوز به من بهتان میزنی؟ دهن من را باز نکن. تو اول تکلیف دکل نفتی که دزدیدی را روشن کن، بعد بیا مدعی لوله ها بشو. کت خدا، این قارقال و ریسیز هر دو آدم های لوله باز و لوله دزدی هستن. کار یکی از این دوتاست. اوی، تو یکی دهانت را مسدود میکن. الاغ‌هایی که دزدیده بودی چه شد؟ ساکت بابا، عجب الاغای بی جنبه هستید شماها. بعد از این همه مال دزدی سر 4 تا لوله اسرار فینیتو رو به باد ندید. لوله ها را من همی دزدیده ام، اهل تکخوری هم نیستم. بیا. اما کت خدا، جواب اهالی را چه بدهیم؟ بگویید قناعت همی کنند. فینیتو آب لوله کشی نمیخواهد، همان باران سالانه کافی میباشندی. کت خدای لوله دوز، حالی به زودی لوله همی خواهند کرد.